هیپ هاپ خطرناکترین مسیر مبهم زندگیمه. اتفان تو گوش کوله رو دوش قدم میزنم، دفتر زندگیمو مدام ورق میزنم. دیگه خسته و حیرون رمق ندارم، حتی توجیهی نیست واسه غمام بذارم. وقتی شکوندن همه سازامونو، وقتی سرپوش گذاشتن رو نیازامونو، وقتی هیچ کس نیست و پر دردی تو دلت میگی پاشو تو یه مردی که عشقی نره جز هیپ هاپ و موزیک، مردی که استعدادش تو وطنش بوسید، دل به موندن نداره، اهل دل کندن هم نیستش اصلا این داشون، کسب و کارش ریسیه، کم دلش بره کماله، شکستای دله. نمیخوام زندگی من سر این شکستنه بره، بذار برسم به هدف، خیس بشه پلکام، بذار غرق بشم بمیرم تو دریای شرا. رپ یعنی لمس حقیقت با تار و پودت، یعنی فریادی از درد دل با وجدان درونت، یعنی خطرناکترین مسیر ممکن تا هدف انقلاب، اینو تو موزیک مرز و بومت. هیچ وقت به کسی اجازه نده بهت بگه که نمیتونی کاری رو انجام بدی، حتی به من. اگه آرزویی داری باید سعی کنی بهش برسی. اشخاصی که نمیتونن خودشون کاری انجام بدن بهت میگن تو هم نمیتونی. اگه چیزی رو میخوای براش تلاش کن تا بهش برسی. بهترین لحظه هامو میخوام رپ کنم، بار قصه رو از روشونه هم کم کنم. رپ یادم داد بپذیرم تقدیری که دارم، واسه باورم به جنگ ناورا. کسی پاپیچم نشه تمرکز رو خودم و تیمه، حتی بمیرم ادامه داره این مسیره. منو سوزوندن تا ببینن که خاک سرم، بخواد ققنوسم میکنه اون بالا سرم. نمیخوام وقتی مردم صدامم با هم بمیره، دلم لک زده یه روز باحال ببینم، ولی وایستادم هرچند اگه درونم ادخمه. این مسیر رو میرم حتی اگه تهش جهنمه. میخوام از خون کلنگی دلم برجی بسازم، میخوام انبد ببرم که بعد خواهم ببازم. امیر خسته سری خوب بمب انرژی، صداش ویروس مغزش پر ایدئولوژی. رپ تفرینی برام تنها داراییم، دنیا طول سالمی نمونده، تنها پلم رو به فرداست، روزی که به تاب خورشید حقیقت به ایران دیگه ابری دودی نباشه این بیش هزار شیران. اگه آرزویی داری باید سعی کنی بهش برسی.